معلوم می شود دلیر امومالی ژورنالیست و بلوگر شناخته تاجیک را که صبح 15 میلیون در را به خانه بادام در حدود ناحیه عینی ولایت سوخت از جانب کارمندان میلیس این ناحیه دستگیر شده بود. از آنجا به دادستانی ناحیه شومنصور آوردند. نیمه دوم روز ژورنالیست دیگر تاجیک عبدالله غربتی را هم که در تهیه گزارش‌های ویدیویی دلیر امومالی همکاری میکرد به دادستانی ناحیه شومنصور دعوت کرده از آنجا به شعبه کارهای داخلی این ناحیه بردند. روز 4 یون دلیر امومالی را الکی برای صحبت کوتاه به دادستانی ناحیه شومنصور آورده 5 ساعت با یک شکل خشونت‌آمیز بازپرسی کرده بودند. دلیر امومالی بعد راه یافتنش نقل کرد که در جریان بازپرسی او را چند مشت و شپاتی هم زدند و وادار کردند تا دو ویدیوش درباره چپه کردن خانه‌های مردم در ناحیه شومنصور را از کانالش در یوتیوب کور کند. به دنبال سر و صداهای خیز که آن پرکرور مشتزور داماد یک رهبر پرنفوذ جمهوری بوده است ولی تا حال کسی اسم او را نشر نکرده است. بنا به اطلاع رادیوی آزادی شام 15 یون در دوشنبه کارمندان دادستانی ناحیه شومنصور دلیر امومالی و عبدالله غربتی را با خود به سمت نامعلوم بردند. مقامات از شر قضیه خودداری میکنند ولی معلوم نیست که سبب بازداشت این دو ژورنالیست چیست و آنها به چه عیبداری و گمان بر میشوند. به اطلاع خبرنگار رادیوی آزادی در بنای دادستانی ناحیه شومنصور یک وکیل دفاع برای نمایندگی از حقوق دلیر امومالی حضور داشت و تا آخر در داخل بنا بود. شام 15 یون هنگامی که گروه ژورنالیستان منتظر بیرون شدن دلیر امومالی در بیرون بنای دادستانی ناحیه شومنصور قرار داشتند چند نفر از داخل بنای دادستانی دلیر امومالی را همراه با وکیل دفاعش بیرون برده به داخل ماشین 36 انداختند. معلوم نیست که او را به کجا بردند ولی ژورنالیستان میگویند که صحنه از بنا بیرون بردن و به داخل ماشین نشاندن ژورنالیست با صورت جریان گرفت و دیده نشد که دلیر چه حال و حوالی دارد. ژورنالیستان مشاهده کردند که ماشین 36 رقم‌های خارجی داشت. همین طور نواربردار برخی گزارش و فیلم‌های دلیر امومالی ژورنالیست عبدالله غربتی را هم تخمینا ساعت 16:00 دقیقه 15 ایون به بنای دادستانی ناحیه شومنصور دعوت کرده از آنجا بعد چند به شعبه کارهای داخلی ناحیه شومنصور انتقال دادند. آزیا پلیوس که عبدالله غربتی با این نشریه نیز همکاری داشت خبر داد که غربتی به دادستانی شومنصور دعوت شد و او آنجا رفت تا بفهمد که چرا دلیر امومالی را به دادستانی آوردند. پس از 1.5 ساعت از بنای دادستانی غربتی را به شعبه کارهای داخلی ناحیه شومنصور بردند. در حال حاضر سرنوشت این دو ژورنالیست معلوم نیست که دلیر و عبدالله بازداشت شدند یا با آنها تنها صحبت میکنند. رادیوی آزادی می نویسد مراجعت‌های خبرنگاران به مقامات حفظ قانون به جواب مانده است ولی با احتمال زیاد شکایت برخی مقامات از گزارش‌های ویدیوی تنقیدی و بی‌پرده دلیر امومالی از کار ساختارهای دولتی باعث بازداشت شدن او گردیده است. دلیر امومالی در چند ماه اخیر با سلسله ویدیوهایش در موضوعهای داغ جامعه تاجیکستان سر و صدای زیاد برپا کرد و در یک مدت کوتاه شماره آبونچیان کانال دلیر امومالی در یوتیوب قریب به 150,000 نفر رسید.